امروز 29 مای است و من شعله گلخوجت تازه‌ترین خبرگزاری‌ها را مستقیما از استودیوی رادیو آزادی معرفی میکنم. روز بخیر و سرخط موضوع برنامه. استعفای مуовини Рустами Эмомалӣ مسئول بخش نقلیاتی پایتخت بعد 1.5 سال فعالیت وظیفه‌اش را ترک کرد. سفیر روسیه در تاجیکستان درباره فایده رشد همکاری‌های دوشنبه و مسکو حرف میزند. در همین حال وزارت مهنتی روسیه میخواهد مهاجران را از بعضی کسب‌ها محروم کند. مقامات در بازارهای دوشنبه ترازوی سنجشی نصب نمودند، ولی ساکنان میگویند تنها ترازو نیست که به کیسه آنها ضربه میزند. ما خواهش داریم که نرخ ارزان کنه، ترازوشون سازه. یکی از مуовини Рустами Эмомалӣ رئیس شهر دوشنبه از وظیفه کنار رفت. قربان سعیدزاده بیش از یک سال آخر مسئول امور نقلیاتی پایتخت بود. یک منبع از شهرداری به رادیو آزادی گفت سعیدزاده بعد جراحی هفته گذشته با خواهش خود مقام را ترک نمود. هنوز نام جایگزین او اعلان نشده است. در طول رهبری سعیدزاده در بخش نقلیات 10 اتوبوس از ترکیه به دوشنبه آورده شده حرکت تاکسی‌های معروف به 3 سومانی منع گردید. از زمان ریاست رستمی امامعلی در حکومت شهر دوشنبه این نخستین مуовинаш است که از مقام می رود. در دوشنبه امروز کنفرانس ششمی همکاری‌های بین منطقوی تاجیکستان و روسیه شروع شد. در این همایش متخصصان و سیاستمداران دو کشور اشتراک میکنند. در حاشیه نشست مذکور همکاران ما از ایگور لیاکین فرالوف و سفیر روسیه در تاجیکستان درباره دورنمای اقتصادی میان دو کشور و احتمال تاثیر کرمل برای بهبود مناسبت‌های تیره گشته میان دوشنبه و تهران پرسیدند. Господин посол, جناب سفیر لطفاً بگویید که سرنوشت شاملشوی تاجیکستان به سازمان همکاری‌های اقتصادی اوراسیا در چه وضع است؟ در نشست اخیر کمیسیون بین حکومتی همکاری‌های میان تاجیکستان و روسیه این موضوع بررسی شده بود و ایگور شوالوف که در گذشته هم رئیس این کمیسیون بود با جانب تاجیکستان پیشنهاد کرد موضوع گرفتن مقام ناظر در این اتحاد را بررسی کند. تا حال این پیشنهاد بررسی می شود و ما انتظار تصمیم گیری نهایی جانب تاجیکستان هستیم. جناب سفیر، در یک صحبت شما از فشارهای مقامات اندوز تاجیکستان به شرکت‌های روسی در این کشور اظهار نگرانی کرده بودید. آیا بعد از این مقامات تاجیک سر این مشکل چاره اندیشی کردند؟ این مشکل تا حال بررسی می شود. واقعا نظام اندوستانی خیلی سنگین است، ولی باید تاکید کنم که چنین سختگیری تنها نسبت شرکت های روسی نیست. چنین مناسبت در نسبت کلیه شرکت های فعال در تاجیکستان راه اندازی شده است. مسئولان شرکت های روسیه در تاجیکستان میگویند که سنگینی نظام اندوستانی و سختگیری مقامات در فعالیت آنها در این کشور مشکل ایجاد میکند. строгое, и это вроде бы как бы мешает им здесь, препятствует их работе здесь в Таджикистане. روسیه هم با تاجیکستان و هم با ایران رابطه‌های گسترده دارد. آیا کرمل میتواند برای بهبود یافتن مناسبت‌های تیره گشته میان دوشنبه و تهران مساعدت کند؟ Мы поддерживаем хорошие отношения с Таджикистаном. Это наш стратегический партнер. تاجیکستان شریک استراتژی روسیه می باشد. مناسبت‌های ما با ایران نیز بد نیست و ما با امید هستیم که رابطه‌های میان دوشنبه و تهران گسترش یافته به سطح بلندتر می رسد. Этот уровень отношений выйдет на достаточно высокий уровень. مسکو میتواند در این امر چاره‌های تاثیرگذار روی دست بگیرد. با این نظریم که کار داخلی تاجیکستان و روسیه و هر دو جانب باید خود تصمیم متقابلا سودمند بگیرند. سفیر روسیه در تاجیکستان همچنین گفت که ضمن نشست اقتصادی در دوشنبه حتما مسئله بهبود شرایط روند مهاجرت مهنتی بررسی می شود. این گفتگوزار در حالی است که وزارت مهنتی روسیه می خواهد با طرح قانون نو شرایط بود و باش و کار مهاجران را دشوارتر کند. طرح پیشنهادی وارد نمودن تغییرات یک باره به 2 قانون روسیه را در نظر دارد. تغییرات نخست تهیه یک فهرست یگانه مهاجران کاری را در نظر می گیرد. طرح دوم پیش بینی می کند که کار مهاجران در یک چند ساعت‌ها در روسیه عموما منع کرده شود. همکارم عبدالله شوروف این موضوع را تحقیق کرده است و حالا در استودیو با ماست.
عبدالله سلام. عموما منظور وزارت مهنتی روسیه از این اقدام چی است؟ سلام شالو. وزارت مهنتی روسیه معمولا تلاش میکند از حقوق کاری شهروندان این کشور دفاع کند. از این رو سر چند وقت این اداره تشبس‌های را روی دست میگیرد که با این و یا آن واسطه حقوق مهاجران کاری را در این کشور محدود میکند. این بار وزارت پیشنهاد دارد که در روسیه فهرست یگانه مهاجران کاری تشکیل شود. طریق این فهرست این وزارت میخواهد فهمد که مهاجران کاری بیشتر در کدام عرصه ها مشغول کارند و آیا امکان شهروندان خود روسیه را به کار جلب کردن هست و یا نه. پیشنهاد دوم محدود کردن فعالیت مهاجران در بعضی از عرصه ها است. یک لحظه عبدالله، میشد مشخصا بگویید که از کدام راه این وزارت فعالیت مهاجران را میخواهد محدود کند؟ حالا مهاجران در روسیه با گرفتن پتنت میتوانند به این یا آن کار مشغول شوند، اما وزارت مهنت روسیه پیشنهاد دارد که نامگوی فعالیت‌هایی که طبق پتنت مشغول شدن ممکن است محدود شود. یعنی به مقامات شهر و ولایت‌های روسیه امکانیت داده می شود که فرض کردیم در قلمرو خود فعالیت مهاجران را در ساحه مسافرکشانی عموما منع کنند. یعنی برای مسافرکشانی به مهاجر پتنت داده نمی شود، یا مثلا برای سودا، تعمیر خانه و دیگر کارها. ضمناً در بعضی از ولایت‌های روسیه الکی چنین مثال‌ها وجود دارد. چند از ولایت‌های روسیه تاکنون هم فعالیت‌های مهاجران را در بخش مسافرکشانی، سودا و برخی از ساحه‌های درآمدناک دیگر منع کرده‌اند. اکنون فهمید شد. تشکر عبدالله برای شرح موضوع. با شروع ماه رمضان نظارت ترازوی سوداگران در بازارهای دوشنبه شدیدتر شده است. همکنون خریدارانی که به ترازوی تاجران شک دارند میتوانند محصولات خرید کرده خود را دوباره در ترازوهای سنجشی بازار برکشند. اگر وزن آن با وزن معین کرده سوداگر موافق نآید، آنها حق دارند به ماموریت شکایت برند. زرانگیز نوروشو به چند بازار رفت تا ببیند که تا کجا نیاز به چنین ترازوها موجود است. خریداران نوریزا مسئولین بازارها را وادار کرد ترازوهای سنجشی گذارند. برای این وقتا مثل ترازوی تاجیکستان در گذرانده آوردیم، در جاهای اساسی بازار نصب کردیم. دستور اوید به نصب ترازوهای نظارتی از قبل بود، اما به صورت عموم در بازارها از اول ماه رمضان پیدا شدند. تاجیکستان در معین کرده است که طلبات قانون از جمله درباره در جایهای معین بازار گذاشتن ترازوهای نظارتی رعایت نمی‌گردد. ماموریت بازار ثقافت به دقت میزبان میرسانیم که از طرف کارخانه واحد دولتی بازار ثقافت در 3 نقطه بازار ترازوی سنجش باوری گذاشته شده است. از آن جمله خودبیدین مرادوف در یک روز چند مرتبه از طریق بلندگویک خریداران را از وجود ترازوی سنجشی آگاه میکند. اگر محصولاتی که شما میخرید از صاحبکاران بازار باوری ندارید، میتوانید در ترازوی سنجش باوری برکشید. مرحمت، استفاده. خریداران معمولا ترازوی سوداگران را نمیسنجند. باور میکنم. فکر میکنی فریب نمیکنن؟ رمضان نخواه فریب کنم. یکیش میشه که وجود اوس میکشن که اینجا میدونم که زور کرده به بالای واچخی میره. خیلی توکل شو بخدا. آنهایی هم هستند که به ترازوی سوداگران عموما باور ندارند. ما رمضان گفته یارو باور میکنیم این صاف دارنه که دروغه. شدید شدن نظارت از ترازوها در حالی است که خریداران در ماه رمضان اکثریت از گرانی نرخ‌ها شکایت میکنند و میگویند در برابر نصب ترازو بهتر بود مقامات به این مسئله هم توجهی جدی میکرد. نرخ به خاطر چی؟ به خاطر که رمضان ای میدونه که مسلمان مجبور ای بخره. ما خواهش داریم که نرخ ارزان کنه. ترازوشون سازه، خود ترازو نمیزنه. برنامه ادامه میدیم. بعد آزاد کردن شهر موسول از دست گروهی به نام دولت اسلامی، ساکنان شهر بعضی اnaъанаҳои قدیمی رمضان را احیا میکنند که جنگجویان آن را کفر و گناه اعلان کرده بودند. یکی از این سنت ها با صدای طبل بیدار کردن ساکنان برای سحرخوری است. صدای طبل با اعتقاد جنگجوی داعش حرام بوده است. گزارشی را در این باره همراه میبینیم. صدای طبل مردم موسول را بیدار میکند. هر روز در ماه رمضان این دو جوان عراقی ساکنان را برای سحرخوری بیدار میکنند. این رسم مسحرتی نام دارد. مسرحتی در عهد داعش از بین رفت چون آن را گناه میدانستند. بعد آزادی شهر ما خواستیم این اnaعانه را احیا کنیم تا مردم موسول دیگر باره تبسم کنند.
بعد از 9 ماهی جنگ‌های سخت و آزادی موصول در ماه ایول سال گذشته، این اولین رمضان در شهر است. در عهد 3 ساله داعش در موصول تمام اnaعaнаҳои مردمی رمضان را منع کردند، حتی گذاشتن میز افطار برای مردم فقیر را. انشالله روزهای آینده گذاشتن میز افطار برای روزه‌داران را هم ادامه می‌دهیم. بنام خلافت داعش در موصول داغ زیاده گذاشت، به خصوص در غربی شهر. این آیله فراری از دست افراطیان بار اول است که به این خانه نیمه ویرانه برگشته است. پیشتر 2 بار از آن می‌دادند که ما بیدار شویم و روزه بگیریم، اما داعش همه مسجدها را ویران کرد. بعد این ما بسیار وقت به سحرخوری روزه می‌گرفتیم. امسال وضع بهتر است. مردم زیاد خیرخواه و سازمان‌ها پشت درمان آمده به ما پول و غذا می‌دهند. ما حتی خانه نداشتیم. شکر خدا برایمان یک خانه یافتند. در زمان حکمرانی داعش استفاده سیگار، قلیان و شراب در موصول ممنوع بود. زنان زیر برقع سیاه بودند و احیانا کوچه می برآمدند. اما امسال زندگی در موصول به زندگی واقعا شهری تبدیل شده است. وابازخوان مشهور لاتینی زبان انریکه ایگلسیاس که در تاجیکستان هواداری زیاد دارد، در این روزها در سراسر دنیا سفری هنری انجام می‌دهد. او در یک صحبت ویدیویی با خبرنگاری ریترز که در حوشۀ کنسرتش در اسرائیل دایر شد گفت که هنوز هم نقشه‌های ایجادیش کم نیست. گزارش را خرامان بخازاده تقدیم می‌کند. روز یکشنبه ستاره موسیقی پاپ لاتینی انریکه ایگلسیاس ده‌ها هزار هواداری اسرائیلی هنرش را به وجد آورد. او میگوید برایش صحنه و فرزندان دوگانگیش ثروتی گرانبها است. برای من در زندگی 2 چیز از همه مهمتر است. یکی صحنه و دیگری دیدار با اهل عائله. میخواهم با آنها باشم، بازی آنها را تماشا کنم و آغوش بگیرم و ببوسم. انریکه ایگلسیاس با تنیس باز مشهور روس آنا کورنیکووا زندگی میکند. فرزندان دوگانگ هم دارد. پدر انریکه هولیو ایگلسیاس هم در گذشته ورزشگر بود و بعداً به یکی از آوازخوان‌های مشهورترین لاتینی زبان عالم تبدیل شد. انریکه ایگلسیاس باور دارد که در آینده شهرت آهنگ‌های لاتینی باز هم بیشتر می شود. در سال 2000 و یا 1999 ریکی مارتین مثل یک ترکش آهنگ‌های لاتینی را روی صحنه آورد. از آن زمان تا کنون رشد این آهنگ‌ها ادامه دارد و فکر می‌کنم باز بهتر خواهد شد. امسال انریکه ایگلسیاس در حضور هزارها هوادار هنرش که در یرکان پارک تل‌آویو جمع شده بودند ترانه و آهنگ‌های لاتینی و انگلیسی اجرا کرد. سفر هنری انریکه ایگلسیاس از بوئنوس آیرس آغاز یافته تا کنون پراگ، افین و لوبلیانا را در بر گرفت. حاضرین از هنرنمای انریکه ایگلسیاس قناعتمند به نظر می رسیدند. بسیار عجیب بود. او را دوست می دارم. هم آهنگش خوب است و هم خودش خوشندان. میخواستم کمی آهنگ‌های رگ سرایت که ما هم بیشتر رقص کنیم. خود ایگلسیاس میگوید هیچگاه امید نداشت بود. مدت طولانی در صحنه میماند و هواداران هنرش هم بر او صادق میمانند. اگر کسی به من میگفت که 20 سال آوازخوانی میکنی میگفتم که دیوانه هستی، ولی 2-3 سال دیگر میخواهم هنرنمایی کنم. با امید که در خاندان هر یکی شما تنها آهنگ خوش صدا بدید برنامه امروز را انجام میدیم. من فردا با خبرهای نو و در استودیو شما را انتظارم. تا فردا، خدا نگهداری هر یک شما.